خوب باشه. به کانال هوبو خوش اومدید. من ابوام به همراه دوست خوبم حسین. امروز یه چالش خفن داریم. هوبون جان توضیح میده. چالش امروز ما چالش بانوان و دافای بسیار زیباییه که هر کدوم از ما باید حدس بزنیم از کدوم سرزمینن، یا ایرانیان یا خارجی. هر کی درست بگه ایرانی یا خارجیشو یک امتیاز میگیره، هر کی هم کشور دقیقشو بگه. مثلا این دختره از اوکراین 2 امتیاز میگیره، به غیر از ایران دیگه، چون ایرانو که داره. آره اوکیه. برو بریم. قبل هر چیزی هم سابسکرایب یادتون نره، لایک کامنت ساپورت کنید دیگه. اینم بگم برنده هر کی بشه، نفر بازنده 2 میلیون به بچه‌هایی که نیاز دارن، بچه‌های کاری که تو ایران هم کمک میشه، ویدیو ازش میگیریم میذاریم تو شورت همین کانال. سابسکرایب کنید که بتونید ببینید. برو بریم. لیتس گو. خب 18 ثانیه. اینجا خارج از کشوره ولی خب فکر کنم ترکیه است. اینم خیابونه همون تاکسی فکر کنم. آره این من میگم ایرانیه که تو ترکیه زندگی میکنه. برو بریم ببینیم. احتمالش میدم. چقدر جالبه، جذابه. پس گفت ایرانیه فکر میکنم. یک امتیاز برای شما. چه سخت شدش. چه سخت شد. دختران جذابی هستن. حاجی ایرانی نیست. من میگم ایرانی نیستش. ملیت دقیقش نمیتونم بگم ولی آسیاییه. من فکر کنم کره‌ای باشه. همون آسیاییه. فاک اصلا نمیشه تشخیص داد. خیلی سخت. من خواستم بگم کره‌ایه. یکی چی؟ من منفیم. منفی نداریم دیگه. اوکی یکی تو جلویی. آره. بریم. این خانوم بسیار جذاب جان. من این خارجیه، ایرانی نیست، ولی ملیتش فکر کنم انگلیسی باشه، ولی فکر نمی‌کنم. خارجیه. شبیه ایرانیاه. وایسا. من میگم ایرانی حاجی. خدا چه بدنی هم فکر داره. میکنم. آره چه اصلا لب و لوچه دماغ و اینا. بدنش خیلی زیبا بود. یک آقا این 100 خارجیه دیگه. 100 خارجیه؟ آره کاکا جانم. 100 خارجی آقا این. مثلا استایلش ایرانی نیست. ما اینجوری استایل کم داریم. خارجی. تو 2 من 1 نمیدونم ولی رو حمید میگیره. آره دیگه ادی جان اینا رو جمع میکنه. دکتر ادیتور عزیز. خیلی زایه است. خیلی سخته حاجی. از آرایشش من میگم خیلی سخته. نه حاجی خیلی تابلوه. خارجیه. من میگم خارجیه. نوبت من دیگه. ولی آرایشش خیلی غلیظ بود. ایرانی. از کجا من فهمیدم؟ از دماغش عمل کرده بود. حاجی خیلی عمل میکنه الان. این ایرانی نیست، خارجیه. همین سختاش میفته برام. سخت نیست، اینم سخت خداییش. حاجی اینم دماغش عمل کرد. آرایشش نه دماغش عمل نکرد، ولی اینم شاید اصلا ایرانی باشه. نه خارجی بود به نظر منم. نه تو منم. حاجی شبیه اسپانیاییه. این خیلی تابلوه حاجی. تابلو نیستش. فکر می‌کنی ایرانیه؟ من میگم ایرانیه یا افغانستانیه. من میگم خارجیه. برو بریم. البته افغانستان میشه خارجی دیگه. نگاه نکن با چشات قلب من صدا. فاک چندی؟ نمیدونم. امتیازا رو ادیت منم دیگه. تو جلویی. آره این تویی الان. این 100 خارجی آقا. 100 خارجی تو. مثلا محیطش مشخصه. محیطش دریاه دیگه. نه آخه یه جوریه میفهمم من. البته امکان هست ایرانی باشه. ببینم صبر کن. ای وای حاجی من لحظه آخر فکر کردم ایرانیه ولی میگم خارجی. خارجیه. آره. خارجیه. خیلی دیگه دریا آزاد بود. تو ایران هم آزاد حالا جدیدا میچرخه ولی نمیدونم. شب بود ستاره ها میدرخشیدن. نوبت منه. بفهم. 100 ایرانی حاجی شک نکن. نه 100 ایرانی لنزم داره. 100 ایرانیه. آره آقا آره تابلو. خیلی هم زیباه. خیلی هم زیباه. پوست سفید قد بلند مثل بابی
حاجی ایرانی‌ها رو می‌دونی از کجا میشه تشخیص داد به نظر من؟ البته خیلی الان چیز شده، خارجی‌ها هم اینجوریان. یه دونه آرایش خیلی غلیظ، یه دونه اپریشن عملایی که دارن. ایرانی‌ها خیلی معتقد میکنن تو این موضوع، بزرگنمایی میکنن، خیلی دارن. البته حالا مربوط به فرهنگ اون همه چی اون میشه، بعد نیست، خوبم نیست، ما کسی نیاز نداره اینو مثلا چیز سلیقه‌ای، یه نفر طبیعی دوست داره. من خودم ولی ایرانی‌ها خیلی آرش. من هر وقت ایرانی میبینم تو بازار این برام واسه سری میفهمم این ایرانی چون من خودم بین طبیعی و یه مقداری زیبایی دوست دارم. نه خیلی خشک، نه خیلی دیگه مثلا چیز باشه، خمیری باشه. سفارش میدیم بیا. مرسی. برو بریم. نوتوه؟ بفرمایید. ایشون ایرانی هستن. ایرانیه؟ بله. فکر نکنم حاجی. ایشون ایرانی هستن. من میگم خارجی. خیلی احترام براشون قائل هستم. فوق العاده ایشون خارجی شد. کردی امتیاز من جلوه. نه عزیز تو جلو نیستی. چرا دوست داری؟ تا عقبی والا. ببین ما امتیاز رو نشمردیم بچه‌ها، ولی آخر این ویدیو ادیتور امتیاز رو میشمره. من شرط با تو من امتیاز من جلوه، ولی یاد نره هر کسی که برنده بشه باید 2 میلیون به کودکان کاری که سر 4 اسفند بازنده میده ترن بازنده آره 2 میلیون به کودکان کاری که سر 4 اسفند دود میکنن هر کاری میکنن کمک کنه. ویدیوش هم میذاریم، برای همین سابسکرایب کنید. اینو بارها گفتم، من از کمک کردن نترسون. ریدی آقاته. بفرمایید. حاجی دماغش چرا قرمز نوبت منه؟ کاملا مشاوره شمایی. معلومه کجایی حاجی. معلومه ایرانی حاجی. آرایش خیلی غلیظ. نه اصلا سیس قیافش اینا بگو چشش دماغش چرا رنگی بود؟ نور زده، کرمن هم زیاد زده چیز شده. چه ابرو ایرانی نشستن. گفتم قبلش بهت گفتم. آقا من خارجی هم ایشون ایرانی صد. چشماش کاملا مشخص. دماغ عمل، آرایش، روج لب قرمز، اون لب پروتز و اینا همش لباس اسپایدرمن. این بانو زیبا ایرانی است. عاشق تیزی مثل سامورایی ایرانی نمی‌کشی تو با خشاب خالی ببینم لخ بیخ دیواری. مشخصه آقا کجایی. واقعا مشخصه. آره. ما خارجی هم. من میگم خارجی هم. ایرانی هم. من میگم خارجی هم. خارجی ایزابلا با کارامل میخوایم خارجی میشه. بفرمایید. ایشون ایرانی هن. 100 خارجی حاجی. 100 ایرانی. نگاه. برو بریم. ایرانیه. 100 خارجی. این ایرانیه. جداگونه هم با چرت میانایی بخوره. نمیخواد آقا بفرمایید میخواد کاسبی کنی اینجا. بفرمایید. خارجیه. شک نکن. میگم. خب الان شما بخوری یا من بردم، ولی دکترمون اینا امتیازا رو مینویسه به محض اینکه این ویدیو تکمیل بشه آپلود بشه، بعدش یه ویدیو دیگه آپلود میشه. کسی که باخته به بچه‌های کار کمک میکنه، خوشحالشون میکنیم، کارا میکنیم که دیگه همه یاد بگیرن و بقیه کمک. آقا ریا کنید، فیلمم بگیرید. فیلمم بگیرید که همه کارو انجام بدن، طبیعی بشه. چی میگم بهش؟ ریاکار فیلم بردار. عادی سازی کنید. برای ساپورت از ما هم که حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که کلیپ جدیدم گذاشتیم حتما ببینید. آقا یه شعر نمی‌خواستی تاش بگی؟ عموشه نساختی چیزی برای بچه نساختی. سری بعدی براتون شعرمو. تا درود بعدی بدرود. خداحافظ. چاو